اما دیدگاه پیامبر درباره انسانها چیست؟ به نظر شما کی هستید و پیامبر صلی الله علیه وسلم چه دیدگاهی نسبت به ما و شما دارد؟ چطوری ما و شما را معرفی می کند؟ بسیار حدیث زیباست، همه احادیث زیباست، همه احادیث گوهرباره، در گرانبهاست، اما این هم یکی از زیباترین تعبیرها درباره انسان هست. اونم از جانب چه کسی؟ یک انسان شناس به تمام معنا، یک انسان شناس به تمام معنا، یک طبیب، کسی که تخصصش انسان شناسی بوده. رسول خدا صلی الله علیه و سلم، معلم بشریت. حاضر نیستی با هم یک صلوات محمدی غرا ختم بفرمایید؟ این 40 تا فایده گرفتید، 40 تا فایده الان گرفتید. در کتاب اقتطاف الثمر و التقاط الدرر برای یک بار صلوات 40 فایده گفته. یک بار صلوات 40 فایده. دنبال چی هستی؟ حیف نیست که روز جمعه استفاده نکنی. همه آمدن که استفاده بکنن. برید دیگه، سفره آماده است، گشنتون نیست. کولر تو خونتون هم خیلی خنک‌تره، اینجا که کولر هم روشن نکردن. برید دیگه. همون جوانایی که ما به نظرشون نداریم میگیم گاه وقت شیطنت میکنن، کجا رفتن؟ همه نشستن، تا دم در نشستن. یک بار صلوات 40 فایده. بزرگترین فایده شو من میگم. هر کی یک بار صلوات فرستاد، پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند خدا 10 بار برای صلوات میفرسته. بسته؟ این اولین فایدهشه. 39 تاش دیگه برید از این کتاب بنویسید. یک بار 10 بار خداوند، این یکیشه. 39 تای دیگه مونده. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند الناس معادن كمعادن الذهب والفضة خيارهم في الجاهلیت خيارهم في الاسلام اذا ما فقهوا. چرا آدم خودشو پایمال میکنه؟ بهت میگن استاد، پروفسور، آقای دکتر، آقا سید، جناب آقا. آقا پروفسور، آقا دکتر، آقا سید، جناب شیخ، مولانا، شیخ الاسلام، اینا زمانی به درد میخوره که انسان با تقوا و با خدا باشه. حتی اگه بهش نگن جناب پروفسور، شیخ الاسلام، حضرت مولانا فلان، ولی اگر خدا بکنه که من و تو با شکر خدا خودمون رو حفظ بکنیم و خودمون رو به خدا نزدیک بکنیم، وگرنه این القاب هیچ کدوم به درد نمیخوره. امروزه وقتی خوب نگاه میکنیم، همین هایی که القابشون رو گفتم، خیلیشون مواد مخدر، شراب، ظلم، مال مردم، پشت همین القاب خودشون رو قایم کردن. به جایی رسیده که به یک سرمایه‌دار میگن که چرا حج نمیری؟ بعد جواب میده من نمیخوام پول مردم بخورم، مال مردم بخورم. عجب، چه ربطی به حج داره؟ میگه چرا حج نمیری؟ میگه من نمیخوام مال مردم بخورم. حج برو، مال مردم هم نخور. چون که فلان حاج آقا و فلان حاج آقا و فلان حاج آقا پشت حجشون قایم شدن، خیلی هم پشت نمازشون قایم میشن، خیلی هاشون هم پشت عبا و ماشورشون قایم میشن برای فریباندن مردم، خیلی هم پشت شیخ و مولانا قایم میشن.
الناس معادن، میگه انسان ها چون معدن های طلا و نقره هستند. سبحان الله. شما این حدیث رو شنیده بودید که پیغمبر به شما بگه، نه مردم ها، پیغمبر صلی الله علیه وسلم به شما بگه شما چون معدن های طلا و نقره هستید، هر کدومتون. ما نشنیده بودیم. یعنی دین پیامبر اینطوری بزرگ درباره ما. پس چرا ما سیگار میکشیم؟ چرا قلیون میکشیم؟ چرا تنباکو میکاریم؟ سود داره؟ چرا شراب میخورن جوانا؟ چرا مسلمان‌ها تریاک میکشن؟ چرا ظلم میکنن؟ این که نمیتونه معدن خیر باشه. پیامبر صلی الله علیه وسلم وقتی تشبیه میکنه انسانها رو میگه الناس معادن، انسانها چون معدنهای کمعادن الذهب و الفضه، چون معدنهای طلا و نقره هستند، به شرطی که آگاه باشند، به شرطی که بیدار باشند، به شرطی که تحصیلات داشته باشند، به شرطی که فکرمند باشند، تفکر داشته باشند، اضافه قو درایت داشته باشند، علم داشته باشند. امروز مردم، دولت مردان همه دنبالن که یه چاه نفت رو کشف کنن، نفت در بیارن، بشکه $60 و $70 بفروشن. امروز مردم و دولت مردا دنبال اینن که یک معدن طلا در بیارن، استخراج کنن طلا و تبدیل به شمش بکنن و فلان بکنن. یک معدن گازی یک جایی در بیاد، همه خوشحالن. در صورتی که پیامبر میگه همه شما، هر کدوم شما یک معدن طلا و نقره است. سبحان الله. یک انسان میگه یک معنا، یک معدن. من یک زمانی نوار سخنرانی دکتر آسمندیان توی ماشین یکی از دوستان، نمیدونم شنیدید اسمش یا نه، تکنولوژی فکر، نوارهای خوبی داره، گوش بدید. تکنولوژی فکر یعنی فکر رو توانمند میکنه، بعد فکر مبتکر میشه. میگفت که اگر یک انسان رو بتونید بیدار بکنید، اگر یک انسان رو بتونید بیدار بکنید، فکرش رو فعال بکنید، هر انسانی یک پروژه است. هر انسانی یک پروژه است. ولی پیامبر صلی الله علیه و سلم 1420 خورده سال گفته هر انسانی یک معدن هست، نه یک پروژه. به تعبیری دیگه هر انسانی هر ثانیه عمرش یک پروژه است. تعبیر پیامبر معنیش اینه که هر انسانی اگر خودشو پیدا بکنه اونقدر با برکت میشه که هر انسانی هر ثانیه عمرش، هر دقیقه عمرش یک پروژه است.